محمد ستار. سلام. سلام مادر رنج. سلام عشقی ترین مادر این روزهای بی کودک. سلام ای گوهر کمیاب این روزهای مردمان دم دست ارزان. سلام مادر کوچه تنگ. سلام مادر ستار بزرگ. ای که عکس ستار آیه ایست بر سردر خانه تو. تو دوباره ستار دارمان کردی، آفرین بر تو. میدانم کجای آن قبرستان غریب زیارتگه توست. میدانم زائری و قبر پسر حجر الاسود توست. من تو را در طواف آن سنگ سیاه دیدم. میدانم دلت مثل کوچه برای پسرت تنگ است، ای شکست عصای پیریت. میدانم از چه موهایت پریده رنگ است. ای مادر تکیده اما ایستاده راست، چادرت پرچم این سالهای ماست. ای مادر تکیده اما ایستاده راست، چادرت پرچم این سالهای ماست. بگذار همه بدانند آن کوچه تنگ آزاد راه ماست. ای زبان سرخ مادر فریاد خون سرخ پسر. شیر مادرت حلال و شیرت حلال پسر. ای شیر زن ما در رکابتیم مادر. ای دستای من با شانه تو آشنا، کاش میگذاشتی دستان خالیت را میبوسیدم. بوسه جای بوسه ستار، بوسیدن دستهای تو که بیشمار بر سینه میکوبیش را چه قابلی دارد تازیانهای بیشمار. ما خود را به کوچه علی چپ نزدیم و از کنار کوچه تو آسان نگذشتیم. ما کودکانی بزرگ بودیم که کنار تو آرام گرفتیم و چه خوب به ما آموختی. هر کوچه تنگ و بنبست دنیای قشنگی دارد اگر عشقی از آن بگذرد. اگر عشقی از آن بگذرد. من دلم برای کوچه می سوزد. من دلم برای کوچه می سوزد. کوچه چراغانی نشده عزادار شده است. نه کوچه که اوقات شیرین در هم از ظلمی که بر تو شد تلخ شده است. ای مادر وقتی تو بر گور ستار ایستاده ای به یقین بهشتی زیر پای توست. بهشتی که با کوبیدن سنگ و سرانگشت دروازش بر کسی باز نخواهد شد. باور کن از ستاری که تو در خاک کرده ای و هر روز آبش میدهی بیشمار ستارها خواهند رست. مادرم گوهر، برادرم ستار زنده است. وقتی هنوز پسران و دخترانی به مهر در خانه تو را میکوبند. آفرین. آفرین. دست بزن. من فکر میکنم این ستار من صورت قشنگ میشه میبوسه.